به نام خدایی که شهادت رو زینت مردان ایران قرار داد. همراهان عزیز در برنامه خاکریزهای خوزستان سلام. به نقطه اوج دلدادگی مردان خاکریزهای خوزستان در این روزها رسیدیم. ستاد معراج شهدای اهواز، جایی که پیکر پاک شهدای جاوید الاثر ما نگهداری میشه و محل میقات خادمین مردم هست که روزگاری در دفاع مقدس، روزگاری در موکبهای اربعین و امروز در کنار مردم مشغول خدمت رسانی به مردم سیل زده هستند. همراه ما باشید، هم تربتی از نام مبارک شهیدان بجوییم، هم در کنار این خادمین با شما گفتگو کنیم. خدمتتون عرض کردم در جوار پیکر پاک و مطهر شهدای گمنام هستیم، در معراج شهدای اهواز، جایی که یکی از موکب‌های مردمی 10 روز هست در حال خدمت رسانی به مردم سیل زده هست. خدمت حاج غلامهای رضوانی هستیم، از رزمندگان دوران دفاع مقدس که از موکبداران اربعین و هیئات استان البرز هستن. ازشون می‌خوام که یه توضیح خدمت همه شما بینندگان عزیز بدن، هم چرایی و هم چگونگی اتفاقی که اینجا در کنار پیکر شهدا در حال بقوه. آجا بفرمید. بسم الله الرحمن الرحیم. من قبل از اینکه بخوام به موضوع سیل و این حادثه بپردازم، عرض میکنم که هر چقدر این حادثه موضوعات ناخوشایندی داشت، ولی اتفاقات خوبی رو هم تو قالب هیئت‌های مذهبی موکب‌ها رقم زد و اون این بود که ما 10 روزی که اینجا هستیم انقدر با برای بچه‌های خوبه استان خوزستان که حالا ما به این استان بدهکاریم، به وجود اومده یک انسولفت و یک دوستیه که شاید سالها زمان میبرد تا این انسولفت ایجاد میشد، ولی ظرف این 10 روز انقدر خوب با این بچه ها توی این منطقه ما انسولفت گرفتیم که گفتنی نیست، یعنی نمیشه به زبون آورد. به هر شکل پس از اینکه سردار بزرگ اسلام، سردار حاج قاسم سلیمانی امر فرمودن، دستور فرمودن که موکبها بیان به کمک مردم، ما هم در استان البرز و شهر کرج بلا فاصله بدون فوت وقت در کمترین زمان ممکن بسیج شدیم و سریع اومدیم و در این محل که فرمودن محل معراج شهدا هست مستقر شدیم. البته فقط کرجی ها نه، دوستان خوبمون موکب های مختلفی هم در اینجا هستن، عزیزانمون از استان کرمان در اینجا حضور دارن برای بچه های خوب بم و دوستانم از قم اینجا حضور دارن و همه بالاخره در جاهای مختلف این معراج مشغول ارائه خدمت هستن. و پس از اینکه کار تبخ اینجا انجام میشه توسط ماشین هایی که اون هم همه مردمیه، و من یک مطلبی دیشب اتفاق افتاد خیلی جالب بود. بچه های اهواز اومدن غذا ببرن با یه وانتی، دیدم راننده وانتی یه پسر جوونی زیاد به ماشین اشراف نداره، گفتم چیه؟ گفت والا حقیقتش یه شخصی اومد مراجعه کرد به موکب، گفت من چیزی ندارم الان نقدی، این ماشین هم هست 4 حلقه لاستیک رو عوض کردم، اینم سویش میام میبرم بعدها. میگو الان چند روزه نمیدونیم این ماشین مالی کی هم هست، ولی گذاشته اینجا داریم ازش استفاده میکنیم و بارو میبریم. ما اینها رو آماده میکنیم به شهرستان باوی انتقال میدیم، در اونجا توسط قایقها که عمدتاً قایقهای مردمی و ماهیگیر، ماهیگیران. ما حتی 3 روز قبل قایقمون تو آب خراب شد و مستعصل شدیم، یه مقدار پارو زدیم، بعد از گذشت 1 ساعت که رو آب رفته بودیم قایقمون خراب شد. دوستان محبت کردن، در عرض مثلا شاید نیم ساعت 5-6 تا قایق ماهیگیر مردمی که داشتن خودشون به مردم کمک میکردن به کمک ما اومدن و ما تونستیم بالاخره اون ماموریتمون و کارمون رو اونجا انجام بدیم. تحویل دوستانمون در حوزه علمیه که گروه جهادی های مختلف، مخصوصا گروه جهادی شهید ابراهیم هادی تحویلشون میدیم، اونها هم ارتباطی که با روستاها و دهستانها دارم میبرم و این توضیح انجام میشه.
تو این چند روز جز تقدیر و تشکر و ممنون بودن از نظام، نه شخص من، نه شخص موکب، نه بحث دولت، از نظام مقدس جمهوری اسلامی جز تقدیر و تشکر چیزی ندیدیم و نشدیدیم و تصاویر رو داریم که حتما تقدیمتون خواهم کرد. کیلومترها طی کردید اومدید اینجا، حتی اگر هر از گاهی غذامون یه مقدار خوشطعم نبوده، شاید اونجوری که دل خودمون میخواستم نبوده، ما هم شرمنده بودیم، اونها به روی ما نیاوردن که هیچ، تشکر هم کردن، گفتن همین که اومدید کنار مایید هیچ اتفاقی هم رقم نخوره برای ما خیلی خوبه. ما جز انس و الفت و دوستی چیزی اینجا ندیدیم. خدا ان شاءالله بهتون خیر بده. آقای رضوانی، همراهان شما در اقصا نقاط کشور یعنی موکبداران و هیئت داران، الان به عنوان کسی که 10 روز در منطقه همراه مردم هستید، منتظرن شما گفتگویی باهاشون بکنید. بعضی‌ها هنوز تصمیم از موکبداران و هیئات کشور هنوز تصمیم به اومدن به مناطق گلستان، پل دختر، معمولان، لرستان و خوزستان هنوز از بر این تصمیمشون مقرر نشده. این نکته گفتگویی هم با همه هیئت دارانی که مثل شما خادم هستن و خادم بیرق سید شهدا هستن داشته باشید ازتون ممنون. داستان با توجه به اطلاعاتی که ما داریم یه سوالش 2 ماه زمان خواهد برد. داریم بچه ها رو با نظم و با یک زمانبندی میاریم که هم خستگی نباشه، هم همه حضور ببه و همه از این اجر و ثوابی که اینجا هست بهره‌مند بشن. و همینجا به همه موکبدارای خوب کشور عرض میکنم که اینجا هم یه عرصه مثل اربعین، اینجا هم یه عرصه مثل کربلا آماده باشن که ایشالله تو این 2 ماه بیان که هم بچه ها خسته نباشن و هم از این اجر و ثواب و از این سفره عظیم اهل بیت، من به جرئت میتونم بگم، برداشت داشته باشیم انشالله. خدا خیر بده انشالله جا. برای شما آرزوی سلامتی میکنیم. سلام و رضوان و رحمت الهی به روح مقدس همه شهدای استان البرز، خصوصا آقای عبدالله کلهار، انشالله که مرضی رضای خدا اعمالتون قرار بگیره. خیلی ممنونم آقا، زحمت کشید. معراج شهدای اهوازه، جایی که جمعی از رزمندگان دوران دفاع مقدس که امروز موکب دارن و خانواده شهدا، بعد از نکته بسیار عجیبی که حاج قاسم سلیمانی گفت که اگر هر کس شوق بودن در کنار شهدای مدافع حرم رو داشت و نتونست از حرم عمه سادات دفاع کنه خودش رو به خوزستان برسونه، اینجا جمع شدن با عشق، شبانه روزی، روزهای ممتد، متمادی و مستمر کنار مردم خوزستان ایستادن تا هم خستگی رو از بدن اونها ببرن و هم فریاد بزنن که کنار مردمان خوزستان، لرستان، گلستان و هر جایی که پرچم مقدس ایران اسلامی باشه ایستادن تا ما امروز جهاد رو در عرصه های مختلف با اونها ادامه بدیم. مردم عزیز ایران، اینجا در کنار رزمندگان دفاع مقدس و خانواده های شهدا و در کنار شما، کنار مردم خوزستان ایستادیم. اینجا رو نگاه میکنید که همراه با هم در حالی که طبخ غذا برای سیل‌زده‌ها انجام میشه این جمله رو با هم خواهیم گفت: لبیک یا حسین.